به نام خدا سلام. امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدید به یک قسمت دیگه از دوره پشت پرده پایتون که این دوره یک دوره پایتون پیشرفته هستش و ما میخوایم همچنان راجع به توابع در پایتون صحبت کنیم. علل خصوص تمرکزمون رو روی پارامترهای توابع بذاریم. اه، قسمت قبل رو اگر ندیدید توصیه میکنم ببینید که متوجه بشید دقیقا ما راجع به چه چیزایی صحبت میخوایم کنیم کم و بیش و ادبیاتمون کلمات ادبیاتمون در لغاتمون همه یکیشه. توی این قسمت میخوایم راجع به آنپکینگ و extended unpacking، حالا ترجیح بنده هستش که بشیم extended unpacking یعنی آنپکینگ تعمیم یافته که و که در واقع همون عملگر استار و دابل استار هستش. اینا با هم با اینا آشناشیم و که در جلوتر در قسمت بعد بهشون احتیاج خواهیم داشت. خب قبل از اینکه اصلا وارد بحث این قسمت بشیم یه نکته ای هستش که راجع به تاپل ها که لازم میدونم اینو اول با هم مرور کنیم بعد بریم سراغ بحث این قسمت. ببینید ما توی پایتون این عبارت رو وقتی ببینیم پرانتز باز 1 کاما 2 کاما 3 پرانتز بسته، اگه به ما میگن این چیه ما میگیم یه تاپل هستش و تو کامل هم درسته، ولی اشتباهی که عموم میکنن، یعنی خیلی ها من این اشتباه رو دیدم من مرتکب میشن، فکر میکنن در پایتون پرانتز یعنی علامت پرانتز مشخص کننده تاپل هستش، در حالی که اینطور نیست و در پایتون علامت کاما نشان دهنده تاپل هستش. اینو لطفا خاطرتون باشه. پس اگه الان بگن این چیه، یعنی 1 کاما 2 کاما 3 چی هستش، ما میگیم اینم یه تاپله. خب اگر که سوالی که اینجا پیش میاد، اگر ما علامت کاما مشخص کننده تاپل هست توی پایتون، پس ما چرا پرانتز میذاریم؟ در اصل ما پرانتز میذاریم که اولا واضح تر شه، مشخص تر شه که کجاها تاپل هستش و دوم اینکه میخوایم خودمون رو خانه‌تر کنیم. به این دو دلیل ما پرانتز استفاده میکنیم. پس اگر از ما گفتن که به ما گفتن که یه دونه تاپل تک عضوی درست کنید، یعنی بنویسید تشکیل بدید، فرضاً مثلا اگه اینجوری بنویسید، یعنی بنویسید پرانتز باز 1 پرانتز بسته، این تاپل نیست. این اشتباهی کنه، این تاپل نیست، این یک اینتیجر هستش. برای که این همین رو به صورت تاپل بنویسیم باید بنویسیم 1 کاما، یا ما میتونیم برای حالا اینکه کدمون واضح تر شه خواناتر شه داخل پرانتز هم بذاریمش و این الان یک تاپل هستش. پس یادتون باشه در پایتون علامت کاما مشخص کننده تاپل هستش نه پرانتز. ما پرانتز رو فقط برای واضح تر شدن استفاده میکنیم. تنها استثنای این قانون، تنها استثنا زمانی هستش که ما میخواهیم یک تاپل خالی، یک امپتی تاپل تعریف کنیم که یا اینجوری مینویسیم یا میتونیم از کانستراکتور بیلتین تاپل استفاده کنیم. از این کانستراکتور که من ترجیحم هستش که تو از این استفاده کنم. حالا این کاملا برمیگرده به شیوه برنامه‌نویسی خودتون، استانداردی که خودتون برای خودتون دارید. بنده از این استفاده، شما از این هم استفاده کنید اوکیه. پس این نکته رو یادتون باشه. اما قبل از اینکه بریم آنپکینگ چیه، ما اول باید مثلا منظور از پک چیه، یعنی آنپکینگ میخوایم آنپکینگ مقادیر رو آنپکینگ کنیم، اول باید اصلا پکت ولیو مقادیر پکت شده چی هستن که اصلا بعد ببینیم آنپکینگشون چیه. مقادیر پک شده در واقع و مقادیری هستن تو پایتون که به یه طریقی، به یه شیوهی، به یک روشی با همدیگه یه پیوندی دارن، با همدیگه یه گروهی شدن. منظور نکردم یه گروهی شدن، منظور یه پیوندی به یه طریقی با هم دارن. مثال خیلی واضحش خب تاپلا. الان تاپل ها نمونه ای از پکت ولیوز ها هستن. لیست ها نمونه دیگر. این دوتا خیلی واضحه.
اما خب جالبه بزنید مثلا استرینگ ها هم در پایتون جزء پکت ولیو هاست به حساب میان. ست ها همینطور و دیکشنری ها هم همینطور. یعنی این چیزای بیلتینی که من مثال زدم همه از نوع پکت ولیوز حساب در نظر گرفته میشن. یا اگه بخوایم تعمیمش بدیم میتونیم بگیم که هر ایتریبلی را میتوانیم به عنوان یک پکت ولیو، به عنوان یک مقدار بسته بندی شده، حالا پکت بسته بندی معنیش کنیم بسته بندی شده در نظر بگیم، حالا ما پکت ولیوز میگیم. پس یادتون باشه وقتی میخوایم راجع به آنپکینگ صحبت کنیم در اصل ما میخوایم راجع به مقادیری صحبت کنیم، باز کردن مقادیری صحبت کنیم که از نوع ایتریبل هستند. خب بریم سراغ آنپکینگ. آنپکینگ چیه؟ حالا ما گفتیم پکت ولیوز ها چی هستن. آنپکینگ به عملیاتی که در طی اون مقادیری که داریم به متغیرهای منحصر به فرد individual variables تقسیم میشن یا جدا میشن، تفکیک میشن، اسپلیت میشن و این خیلی نکته مهمیه که درون یک لیست یا یک تاپل قرار میگیرن. یعنی چی؟ یعنی خروجی عملیات ما یک تاپل یا یک لیست خواهد بود که این لیست یا تاپل شامل یه سری متغیر منحصر به فرد هستش که این متغیرها در اصل تفکیک شده اون مقادیر پکت ولیوز های ما هستن. یه مثال ببینیم که این واضح تر شه این جمله واسه. خب الان من میگم A, B, C مساوی لیست 1 2 3. خب این که لیست سمت راست تساوی از جنس لیست هستش، از نوع لیست هستش. 3 المان درون این لیست وجود داره، یعنی 1 2 3. پس اگه ما بخوایم این 3 المان رو به 3 متغیر منحصر به فرد تبدیل کنیم به 3 تا احتیاج داریم. خب پس این تانگل 3 تا متغیر منحصر به فرد. از طرفی من اسلاید قبلی خدمتتون عرض کردم گفتم علامت کاما نشان دهنده تاپله. پس سمت چپ تساوی ما یک تاپل هستش که این تاپل ما شامل 3 عضو A, B و C خواهد بود. خب و اگر این کد رو اجرا کنیم همچین کدی رو و بگیم مثلا A میشه چی، B میشه چی، C میشه چی، A میشه 1، B میشه 2، C میشه 3. چرا؟ چون عملیات آنپکینگ وقتی میخوایم به متغیرهای منحصر به فرد تفکیکش کنیم در اصل میاد از نظر پوزیشن یا موقعیت نظیر به نظیر میکنه. یعنی A اولیه، پس اولی در سمت راست تساوی هم میشه 1، 2B میشه دومی، C میشه سومی. پس این چی میگم این تناظر یا این اساین نظیر به نظیر از نوع پوزیشن هستش، از نوع موقعیت نسبی از نظر ترتیب هستش. پوزیشنشون کجا هستش منظورم اینه. این کلمه پوزیشن و یا موقعیت نسبی وقتی میاد اگر که یه ذره فکر کنید ما رو یاد پوزیشنال آرگومنت ها در توابع میندازه. پس ما از آنپکینگ در توابع استفاده خواهیم کرد. توی قسمت بعد کامل بازش میکنیم، یه خیلی حالت خیلی خوبی بازش میکنیم که چجوری اصلا چجوری کار میکنن و راجعش صحبت میکنیم، ولی بدونید که استفاده میشه. خب اما برگردیم به این قسمت فعلا. پس ما میخوایم راجع به آنپکینگ مقادیر پکت شده صحبت کنیم همچنان. یه مثال دیگه. خب ما الان مثلا میگیم A و B و C مساوی 10 20 و علی. دوباره اینور کاما بین این 10 و 20 و استرینگ علی
کاما هستش. پس سمت راست تساوی ما از جنس از نوع تاپل هستش. همچنان اونور دوباره کاما داریم سمت چپ تساوی و به شامل یه تاپل ستایی هستش شامل A و B و C. این بار A و B و C مقادیرش میشود 10، یعنی A میشه 10، B میشه 20، C میشه استرینگ علی. بر چه اساس؟ بر اساس موقعیت نسبیشون، relative positionشون، یعنی این اولی در سمت چپ تساوی هستش نظیر میشه به اولی در سمت راست تساوی، یعنی 10، B میشه دومی، C میشه سومی و به همین ترتیب. ما گفتیم استرینگ ها هم از نوع پکت ولیو هستن. پس ما میتونیم یه همچین عبارتی هم بنویسیم. اگر این عبارت رو بنویسیم، یعنی بگیم A و B و C مساوی استرینگ علی، بر اساس همون منطقی که توضیح دادیم، اولی میشه به A، یعنی A اولی میشه اولین کاراکتر، میشه کاراکتر A، B میشه کاراکتر L و C میشه کاراکتر I. خب ما کجا از این استفاده میکنیم؟ چیزی که خیلی ازش استفاده میکنیم و خیلی دیدیم این هستش. فرض کنید من میخوام بنویسم A مساوی 10، B مساوی 20 و اینا رو تو 2 تا خط جدا بنویسم توی کد پایتونمون. خب شما میتوانی به جای اینکه این دو خط بنویسی، توی یک خط بنویسی، یعنی بنویسی A و B مساوی 10 و 20. یه نکته باید حواستون باشه، این هستش که ما اینجا خیلی ساده است و 2 تا متغیر بیشتر نداریم و خیلی ساده میفهمیم که A مساوی 10، B مساوی 20 میشه در نهایت. برای پایتون تفاوتی ندارد، این خیلی تفاوت در پایتون نمیکنه، ولی حواستون باید وقتی اینجوری مینویسید، یعنی چند تا متغیر رو توی یک خط اساین میخواید کنید توی خط، باید حواستون باشه که از خوانایی کدتون و از اون وضوح و کلاریتی کدتون کم نشه. اینجا 2 تا دونه متغیره، شاید 3 تا 4 تا 5 تا قرار کنار همدیگه قرار بگیره و هر کدوم از این متغیرها سمت راست یه عبارت پیچیده‌ای داشته باشه سمت راست تساوی، اون موقع دیگه دچار مشکل خواهیم شد احتمالا. پس یادتون باشه اگر اگر به این شیوه عادت دارید کد نویسی میکنید کاملا اوکیه، ولی همیشه حواستون باید به خوانایی و وضوح کدتون باشه. در اصل ما گفتیم پکت ولیو ها ایتریبل هستن، یعنی هر ایتریبلی رو میتونیم پکت ولیو در نظر بگیریم. پس میتونیم بگیم آقا آن پکینگ روی هر نوع ایتریبلی کار میکنه. پس یادتون باشه آن پکینگ روی هر نوع ایتریبل. فرض کنید که ما دیکشنری داریم شامل این کی 1 ولیوش 1، کی 2 ولیوش 2، کی 3 یا کی 3 ولیوش 3 هستش. خب وقتی ما میخوایم آن پکینگ انجام بدیم و داریم روی دیکشنری ها کار میکنیم در اصل ما داریم روی کی های دیکشنری ها عملیات آن پکینگ رو انجام میدیم. اینو مد نظر قرار بدید. یعنی اگر من این عبارت رو بنویسم، یعنی بنویسم A و B و C مساوی D، اون وقت A نظیر میشه به کی 1، B نظیر میشود به کی 2 و C نظیر میشود به کی 3. یا ممکنه که A نظیر شود به کی 2، B نظیر شود به کی 1، C نظیر شود به کی 3. یا این حالت یا حالتهای دیگه. پس اینجا ما یک نکته ای هستش حواستون باشه، دیکشنری ها و ست ها از نوع ایتریبل هستند، اما ایتریبل از نوع ایتریبل بدون ترتیب هستند. خب و درسته که اونها ایتریبل هستند و ما میتونیم روی اونها ایتریت کنیم و از اونها آنپکینگ روی اونها استفاده کنیم، اما ترتیب خروجی گارانتی ندارد، تضمینی ندارد که مثلا شما روی این سیستم که در حال حاضر روش هستید کار میکنید این جواب رو مثلا بگیرید
و حتما برید روی سیستم دیگه هم همین جواب رو بگیرید. ممکن روی سیستم دیگه سیستم عاملش فرق داشته باشه، نمیدونم لینوکس باشه، مک باشه، نمیدونم ورژن پایتونش متفاوت باشه و الی آخر و جواب تضمین شده نیست توی دیکشنری ها و ست ها. در اصل ما به ندرت دیکشنری ها و ست ها رو به این شیوه در عمل آنپک میکنیم و روشون عملیات آنپکینگ انجام میدیم. ولی اینجا نکته که میخواستم به شما بگم اینه که ما میتونیم روی دیکشنری ها و ست ها که از ما ایتریبل هستند عملیات آنپکینگ انجام بدیم، اما تضمینی در ترتیب خروجی وجود ندارد. کاربرد آنپکینگ که خیلی ازش استفاده میکنیم، ما استفاده کردیم ولی اصلا دقت نمیکردیم بهش. خب ما میخوایم جای دو متغیر، یعنی مقدار متناظر به دو متغیر رو عوض کنیم، یعنی B و A اصلا کاری نداریم هر چی هستند. خب به هر حال طبق مطالبی که در اساس گذشته خدمتتون عرض کردیم، B به یک جایی از حافظه اشاره میکند و A هم به یک جایی از حافظه. ما میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم بگیم که آقا میخوایم بگیم که A به اون جایی از حافظه که B اشاره میکنه اشاره کن و اشاره میکند و B اشاره میکند به اون جایی که A اشاره میکنه و این عملیات انجام میشه توی پایتون به راحتی. توی سایر زبان ها مثل زبان اگه اشتباه نکنم جاوا یا یه سری زبان‌های دیگه رو من با قطعیت نمیگم، ولی به این سادگی نیست که شما بتونید جابجایی داشته باشید. ولی توی پایتون این راحت این اتفاق میفته. شما میتونید این کار رو انجام بدید. توی اون زبانه که سخته مثلا شما باید یه متغیر واسط تعریف کنید و الی آخر کار بهش ندید. ولی توی اینجا توی پایتون این کار به راحتی اتفاق میفته. چرا این داره کار میکنه؟ نکته که اینجا هستش. چون در پایتون ابتدا سمت راست تساوی، یعنی رایت هند ساید که از این به بعد من هر جا دیدم بهش گفتم RHS، منظورم رایت هند ساید هست تو این قسمت و قسمت های بعدی. ابتدا رایت هند ساید یعنی سمت راست تساوی ارزیابی می شود و کامل می شود، به صورت کامل تکمیل میشه. بعد اون اساینمنت به سمت چپ تساوی اتفاق میافتد. پس یعنی اول سمت راست تساوی ما کامل میشه، ارزیابی میشه، اجرا میشه، کامل میشه، حالا هر فرآیندی که هست و بعدش تموم که شد اون عملیات نظیر به نظیری که گفتیم، یعنی اولی به اولی و دومی به دومی اتفاق میفته. ما اینجا راجع به آنپکینگ خیلی ساده صحبت کردیم، اما از اینجا به بعد میخوایم راجع به extended unpacking صحبت کنیم. یه مقداری حواستون رو بیشتر جمع کنید. میدونم ویدیو طولانی میشه، ولی من چون نمیخواستم پیوستگی مطلب از بین بره ترجیح دادم که ویدیو طولانی شود ولی پیوستگی از بین نرود. پس از اینجا به بعد که میخوام راجع به extended unpacking و عملگرهای ستاره و دابل استار و دابل استار صحبت کنم، یه مقداری بیشتر حواستون رو جمع کنید و اگر نیاز دارید که استراحت کنید یه استراحتی کوچیکم کنید، بعد بیاید ادامه‌اش رو ببینید. اما بریم سراغ extended unpacking و از عملگر ستاره یا استار اپراتور شروع میکنم. اکثر مطالبی که اینجا من خدمتتون عرض کنم برای پایتون 3.5 به بعد هستش. من داشتم پپو چک میکردم، سایت پایتون پپو چک میکردم، دیدم از اکثر مطالبی که مد نظرم هستش اینجا بگم بیشترش از 3.5 به بعد اومدش و 3.5 به قبل خیلی حالا بخشی از این مطالب وجود داره. خب قضیه چیه؟ قضیه اینه که ما همیشه که نمیخوایم یه ایتریبلی رو تفکیک کنیم به چندین المان مشخص. یعنی چی؟ یعنی ما یه ایتریبلی داریم، یه لیستی داریم. خب ما نمیخوایم تک تک اعضاش، تک تک این عضوها رو
نگه داریم. مثلا یه لیست داریم به اسم L مثلا 1 2 3 4 5 6 7. خب ما نمیخوایم 7 تا متغیر جدا داشته باشیم. مثلا به ما میگن آقا اولین متغیرش اولین ولیوش رو جدا داشته باش، بقیه هم جدا داشته باش. یعنی اولی یعنی یکش جدا باشه، این بقیهش هم جدا باشه. خب ما چجوری میتونیم انجام بدیم؟ یه راه ساده میتونیم از اسلایسینگ انجام استفاده کنیم. یعنی بگیم A میشه L0 اولین المان این قضیه و B میشود L1 الی آخر، حالا هرچی مونده. خب که اینو میتونیم طبق چیزی که چند دقیقه قبل خدمتتون عرض کردم به این صورت هم بنویسیم که گاهی وقتا وقتی ما اینجوری مینویسیم به این شیوه نوشتن پارالل اساینمنت هم گفته میشود. من توی داکیومنت ها دیدم، توی چند تا داکیومنت دیدم که به این شیوه نوشتن پارالل اساینمنت هم گفته میشود. پس اگر دیدید که مثلا یعنی توی داکیومنتی بعداً خوندید به پارالل اساینمنت برخوردید، بدونید که همچین شیوهی منظورشونه که که دو یا چند تا متغیر رو توی یه خط تعریف کنه. خب این یه شیوه حل این مسئله بود. مثلا اون چی بود؟ مثلا ما می‌خوایم آقا مقدار اولین مقدار رو جدا کنیم، بقیه هم جدا داشته باشیم. این یه شیوه است از استفاده از اسلایسینگ. اما ما از عملگر ستاره هم میتوانیم استفاده کنیم. چطوری؟ اینطوری. یعنی بنویسیم A و استار B مساوی با L. خب عملگر ستاره در سمت چپ تساوی، یه بار تاکید میکنم، عملگر ستاره در سمت چپ مساوی به معنی بقیه است، رست یا بقیه چیزایی که هستش. پس وقتی من اینو اینجوری می نویسم این دقیقا همون کار بالا رو انجام میده. خب یعنی حاصل این عبارت هم همین مثل بالایی میشه. یعنی A اولین ولیوش میشه از L که 1 هستش و B هر چی موند بقیه میریزه داخل B. این شیوه رایج هستش توی پایتون پیشرفته، توی داکیومنت ها، توی سورس کد ها، چیزای گیت هاب چک کنید، پانداز اینا رو چک کنید، میبینید از این شیوه استفاده میشه. ولی خب باید بدونید چیه دیگه. چرا از این شیوه استفاده میکنن؟ هم سینتکسش تمیزتره، خب یعنی هم خیلی کوچیک‌تر، خیلی جمع و جورتر نوشته میشه، هم دیگه شما محدود به ایتریبل های از جنس سکونس یا دنباله نیستی. یعنی چی؟ یعنی من اینجا از اسلایسینگ میتونستم استفاده کنم. چرا؟ چون این ولیوی من از جنس سکونس تایپ ها بود، اوردر داشت، دنباله بود، ترتیب بود. میتونستم بگم 0 و 1، المان 0 کجاشه، المان 1 کجاشه و الی آخر. ولی اگه دیکشنری باشه، ست باشه، دیکشنری و ست ها ترتیب ندارن، آن اوردرن. خب پس نمیتونیم از اسلایسینگ استفاده کنیم. از این عملگر ستاره استفاده میکنیم. چرا؟ چون هم سینتکسش تمیزتره، کدتون تمیزتره، هم محدود به سکونس تایپ ها نیستید. شما رو هر ایتریبلی میتونی از این عملگر ستاره استفاده کنید. خب بریم حالا مثلا با هم بررسی کنیم دقیق‌تر، چند تا مثال با هم ببینیم. مثالای اولمون که میخوام بزنیم راجع به اوردر تایپ ها هستش. خب یه همچین کدی داریم، ما میگیم A و استار B مساوی لیست 10 20 منفی 5 و 17. چه اتفاقی میفته؟ A نظیر میشود، اینم آن پکینگه دیگه. خب بذار اینجوری اینم آن پکینگه. تو آن پکینگ ما چی گفتیم؟ گفتیم که موقعیت نسبی، بر اساس موقعیت نسبی. پس
A اولی در سمت چپ تساوی هستش نظیر می شود به اولین مقدار در سمت راست تساوی که توی اینجا میشه 10. از طرفی تو اسلاید قبلی همین چند لحظه پیش خدمتتون عرض کردم که عملگر ستاره در سمت چپ تساوی، در سمت چپ مساوی به معنی بقیه است. خب پس یعنی میشه چی؟ میشه A رو به 10 رو بریز توی A، یعنی A میشه 10، بقیه هرچی موند رو بریز تو B، یعنی اینجوری، یعنی B مون میشه 20 و منفی 5 و 17. اوکی. خب یه مثال دیگه. الان دوباره این همین عبارت بکن A و استار B مساوی 10 20 منفی 5 17، ولی این دفعه اینجا از نوع تاپل سمت راست تساوی ما از نوع تاپل هستش. ولیمون اتفاقی که میفته A دوباره میشود 10 و بقیه دوباره هر چی موند ریخته میشه توی B، یعنی 20 منفی 5 17 ریخته میشه توی B. اما حواستون باشه اینجا از نوع لیست B ما، در حالی که اینجا مقدار اولیه ولیومون از نوع تاپله. برگردم به چند تا اسلاید قبلتر، اجازه بدید بیارم. جا بود؟ نه، توی این اسلاید من خدمتتون عرض کردم که گفتیم که در نهایت جنس خروجی ما از نوع لیست، تایپ خروجی ما از نوع لیست و تاپل خواهد بود. تا قبل از اینکه با این عملگر ستاره آشنا بشیم جنسش از نوع همش تاپل میشد، ولی اینجا دارید میبینید عملگر ستاره تبدیلش کرد به لیست. اینو باید حواستون باشد. مثال دیگه A دوباره و استار B این دفعه میگیم مساوی استرینگ میلاد. استرینگ ها یه نوع ایتریبل بودن، پس ما میتوانیم روشون عملیات آن پکینگ رو انجام بدیم و پس این عملیات عملگر ستاره در سمت چپ تساوی قابل اعمال هستش. پس جواب ما میشه چی؟ اگه بگیم A میشه استرینگ M، بقیه هرچی موند گفتیم عملگر ستاره در سمت چپ تساوی معنی بقیه میده. خب بقیه هرچی موند رو تبدیل میکنه به لیست و داخل لیست نگه میداره. پس بی ما یک لیستی از کاراکترهای I, L, A, D میشود. اوکی، حواستون باشه دوباره این لیسته، اینجا لیسته. ما فقط همین دوتا نمیتونیم، ما میتونیم مثالای متفاوتی بزنیم. مثلا اگه بگیم A و B و استار C میشه 1 2 منفی 5 9 8 7، خب سمت راست تساوی من نوع تاپله، پس ایتریبله، پس میتونیم روش عملگر ستاره رو انجام بدیم، آن پکش کنیم. پس در نهایت همه اون توضیحاتی که دادم A میشه 1، B میشود 2، بقیه هرچی موند رو میریزه داخل C ولی تبدیلش میکنه به لیست. حواستون باشه. اینم درسته، اینم با هم بررسی کنیم. جالبه. میگم A و B و استار C و D مساوی 1 2 منفی 5 9 8 هم بالایی. خب دوباره هم میگه A میشه 1، B میشه 2، پوزیشن ریلیتیو پوزیشن یعنی موقعیت نسبی. خب بعد پایتون میاد میگه که خب D آخریه، پس D میشه 7، بقیه هرچی موند چیاس منفی 5 9 8 همه رو میریزه توی یه لیستی. خب پس اینم یاد داشته باشید. یا مثلا این A و استار B و C و D مساوی استرینگ پایتون. خب
چی میشه؟ اولی و relative position، موقعیت نسبی. پس اولین المان پایتون که اون P هستش میشه A، از آخر D میشه آخری میشه N، C میشه یکی مونده و آخری میشه O. هرچی بقیهش هرچی موند رو توی یه لیستی ذخیره میکنه به این صورت. خب نکته‌ای که وجود داره بر اساس همین چیزی که منطقی که الان صحبت کردم برای شما به شما و عرض کردم خدمتتون، عملگر ستاره رو فقط ما یک بار می توانیم در سمت چپ تساوی داشته باشیم. چرا؟ چون فرض کنید که مثلا ما اینو می نویسیم A و استار B و استار C. خب اولی به اولی یعنی A میشه 1. خب گفتیم بقیه رو بریز تو، یعنی عملگر ستاره در سمت چپ به معنای بقیه میده، الباقی، بقیه هرچی هست. خب الان ما 2 تا بقیه داریم، یعنی یه دونه B داریم یه دونه C. چند تا رو بریزیم تو B، چند تا رو بریزیم تو C؟ این ابهام داره دیگه، یعنی الان نمیدونیم ما که منظور اون چی بوده. 2 تا رو بریز تو B، 3 تا رو بریز تو C، 4 تا رو بریز تو B، یه دونه رو بریز تو C، چه جوری بوده نمیدونیم. پس با همین استدلال، با همین منطق واضح هستش که ما در سمت چپ تساوی یک عملگر ستاره بیشتر نمیتوانیم داشته باشیم. پس این نوشتنش کلاً غلطه. خب اینجور نیستش که ما تا الان داشتیم عملگر ستاره رو در سمت چپ تساوی استفاده میکردیم. برای چی استفاده میکردیم؟ میخواستیم سمت راست تساوی رو آنپک کنیم، از بسته‌بندی از اون چیزی که بود خارجش کنیم. حالا اما ما میتوانیم از عملگر استار، عملگر ستاره در سمت راست تساوی هم استفاده کنیم. چجوری؟ با هم در قالب یه مثال ببینیم. فرض کنیم ما یه لیستی داریم L1 1 و 2 و 3، L2 هم داریم 2، L2 هم داریم 4 و 5 و 6 و به این شیوه می نویسیم، میگیم L مساوی خودش یه لیست استار L1 استار L2. خب جواب چی میشه؟ عملگر استار در سمت راست تساوی به این شیوه میشه که این L1 رو باز میکنه، آنپک میکنه و قرار میده. یعنی چی؟ این آنپک شده این میشه 1 2 3 باز میکنه، پس L1 رو انجام میده، استار L1 میشه 1 و 2 و 3، استار L2 هم میشه 4 و 5 و 6، کلش داخل یه لیسته. خب یا مثلا اگه داشته باشیم L1 میشه 1 و 2 و 3 و این دفعه L2 بگیم استرینگ X و Y و Z. خب و من اینجوری بنویسم بگم L میشه استار لیست استار L1 استار L2. جواب این چی میشه؟ یک میشه لیست 1 2 3 و تفکیک شده این X و Y و Z به صورت اینجوری. پس ما عملگر عرض کنم که عملگر ستاره در سمت راست تساوی هم می توانیم استفاده کنیم. به این شیوه استفاده میشه و وقتی استفاده می شود معنا و مفهومش همون آنپکینگ خالی هستش، یعنی فقط آنپکش کن. خب ما خدمتتون عرض کردیم که دیکشنری ها و ست ها ترتیبی ندارن. این موضوع خیلی مهمه، لطفاً همیشه مد نظرتون باشه. پیش میاد که آدم اشتباه میکنه ولی همیشه یادتون باشه این موضوع مهم. ما برای تاکید داده چند تا مثال هم اینجا میزنیم از این قضیه. فرض کنید که ما یه اس داریم، ستی داریم 120 و منفی 18 و 12.
من دستور نوشتم پرینت کن اس رو و پایتون من توی سیستم من این جواب رو به من برگردون 112 20 منفی 18. پس لطفاً حواستون باشه، خیلی مهمه، خیلی مهمه که ست ها و دیکشنری ها ایتریبل هستند، اما وقتی روشون ایتریت میکنید ترتیب گارانتی نمی شود. خب ترتیب گارانتی نمی شود، اما چون از نوع ایتریبل هستن ما همچنان می توانیم از عملگر ستاره روی اونها استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی بگیم S میشه 120 منفی 18 دی در 2. اینجا اسمون اینه، ست اینجوریه. وقتی مثلا میگم S چیه، پایتون من تو سیستم من این جواب من برمیگردونه 2 دی 120 منفی 18. اصلا ترتیبش متفاوت شده با اون چیزی که من نوشتم. عملگر ستاره هم اینجوریش استفاده میکنم، یعنی A و استار B و C و D مساوی S. پس تو سیستم من میشه A میشه 2، B میشه D و 100، یعنی استرینگ D و 100 که از نوع لیست هستش، بازم حواستون جمع کنید، لیست برمیگردونه. C میشه 20 و D میشه منفی 18. بازم تاکید میکنم ترتیب گارانتی نمی شود، خیلی مهمه این قضیه. خب یه مواردی پیش میاد که میخوایم در قالب مثال ببینیم. میخوایم روی دیکشنری ها ایتریت کنیم، عملیات آنپکینگ انجام بدیم و سه تا دیکشنری داریم. من میگم D1 میشه P1 Y مقدارش 2، D2 T میشه 3، H میشه 4، O میشه 5 و D3 هم مقدارش T6 میشه، Nش هم 7 میشه. یعنی این دیکشنری ها من دارم و توجه کنید که ما از عمد این T رو 2 بار تکرار کردیم، یعنی T روی 2 هم توی D2 هستش هم توی D3 و یه همچین عبارت داریم یا L مساویه با استار D1 استار D2 استار D3. چی میشه جواب؟ جواب این شد واسه من که پایتون اینجوری نوشته شد، یعنی پایتون من اینجوری نوشته باشه، میگم که یعنی پی اول اومد، یعنی اول D1 رو انجام داد، ترتیب این دیکشنری گارانتی نمی شود. تاکید میکنم خیلی مهمه یادتون باشه ترتیب گارانتی نمی شود، ولی P اول اومد برای من، Y اومد دوم. نمیدونم اشاره کردم یا نه، خاطرم نیست، ولی دوباره اشاره میکنم. وقتی ما عملیات آن پکینگ روی دیکشنری ها انجام میدیم، در اصل داریم عملیات آن پکینگ رو روی کی های دیکشنری انجام میدیم، نه روی ولیو ها، و ولیو ها از دست داره میره اینجوری. یعنی حالا عمدن یا سهوا یا کاری ندارم، ولی ولیو ها رو ندارم من اینجا دیگه، من فقط کی ها رو دارم. یعنی الان جواب من یک لیستی شامل کی های این دیکشنری هستش. جوابی که پایتون من داده کی و ایگرگ ترتیبشون حفظ شده، این تی و اچ و او ترتیبشون حفظ شده، اینم حفظ شده. اما شما ممکنه بر اساس سیستم عاملتون، بر اساس ورژن پایتونتون استفاده کنید و یک سری علم پارامتر های دیگه که حالا من دقیق نمیدونم، صادقانه بگم، این ترتیب توی هر دیکشنری متفاوت بشه. یعنی چی؟ یعنی حتما اول عملیات استار D1 انجام میشه، خب اما تو خود D1 من 2 تا کی دارم، یعنی 2 تا P و Y دارم. برای بنده P و Y اومد، ممکنه برای شما Y و P بیاد، اینا حواستون باشه.
اگر همین رو به صورت یه ست بخوام بنویسم، یعنی میگم ست استار D1 استار D2 استار D3، اون وقت جواب من از خروجی من از نوع ست هستش. خب عملگر ستاره در سمت راست تساوی من هستش، پس تبدیل نمیکنه به لیست مثل حالتی در سمت چپ تساوی بودش. و توی ست ها من مجموعاً ترتیب ندارم، نمیتونم عضو تکراری داشته باشم توی ست ها، پس یکی از این تی ها حذف شد. خب ست ها همه یونیک هستن الماناشون. و دوباره تاکید میکنم order is not guaranteed، ترتیب تضمین نمی شود. اینو لطفاً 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 مد نظر قرار بدید. خب اما بریم سراغ دابل استار اپراتور یا عملگر دو ستاره. قضیه چیه؟ همین الان توی اسلاید قبلی دیدیم ما وقتی داریم با دیکشنری ها کار میکنیم و از عملگر استار یعنی یه دونه ستاره استفاده میکنیم، ما در اصل داریم روی کی های دیکشنریمون یا دیکشنری هامون ایتریت میکنیم. خب و در اصل مثلا فرض کن اینجا من دارم D1 اینو من دارم، این دیکشنری رو دارم، حالا هرچی میشه هست یه P1 Y2 T3 H4 و O5 و این عبارت رو می‌نویسم A استار B مساوی D1. خب دوباره یادتون باشه مرور کوچیکی هم هستش اینجا دیگه. A اولین کی رو میگیره، کی که اینجا P هستش، B الباقی B مثلا میشه لیست Y و T و H و O. این جواب بودی به من برگردون سیستم من پایتون من. شما الزاما این جواب این ترتیب رو نخواهید گرفت، ترتیبش گارانتی نمیشود. حواستون هم باشه چون استار در سمت چپ تساوی بود تبدیل کرد به لیست خروجی رو. تو اسلاید قبلی که تبدیل نمیکرد در سمت راست تساوی بود. خب نکته‌ای که وجود داره همونطوری که تو اسلاید قبلی گفتم اینجا الان من چون از عملگر یه ستاره استفاده کردم در اصل ولیو هامو از دست دادم رفت و فقط کی ها باقی موندن برای من. سوالی که پیش میاد آیا ما نمیتونیم دیکشنری ها رو به صورت کی ولیو آنپک کنیم؟ و جوابی که هستش بله ما میتونیم و برای این کار باید از عملگر دابل استار استفاده کنیم. خب چجوری؟ تو قالب یه مثال با هم ببینیم. یه همون دیکشنری که داشتیم D1 P1 Y2 D2 T3 H4 O5 D3 T6 N7. خب حواستون باشه ما از عمد المان T رو دو بار المان با کی T رو ما دو بار تکرار کردیم، یعنی T هم توی D2 هست هم توی D3 و یه همچین عبارتی رو میبینیم میگیم D4 مساوی دابل استار آکولات دابل استار D1 دابل استار D2 و دابل استار D3 آکولات میبندیم. نکته اول عملگر دابل استار را نمیتوان در سمت چپ تساوی استفاده کرد. نیاتون باشه. پس یعنی عملگر دابل استار همش فقط سمت راست تساوی تعریف میشه و معنا مفهوم داره. مثلا سمت چپ نمیتونید تعریفش کنید. پس چه اتفاقی میفته اینجا؟ پایتون از چپ به راست شروع میکنه، میگه دابل استار D1 یعنی چی؟ یعنی دیکشنری D1 رو به صورت کی ولیو برای من آنپک کن. یعنی چی؟ یعنی مثلا میاد میگه P1 Y2 از خود دیکشنری D1 در آوردش. کاما میریم دابل استار D2. خب T توی D2 T3 هستش، H4 هستش، O5 هستش، میارش. میره سراغ بعدی عملگر بعدی دابل استار D3. اتفاقی که میفته این هستش
اون همون بالایی رو می‌نویسید. تا اینجا پیش رفته بودیم ما. خب یعنی تا این دو رو آنپک کرده بودیم. اما ما توی دیکشنری ها کی تکراری نمیتوانیم داشته باشیم. پس میاد نگاه میکنه، میگه تو دیسه وقتی میخوام آنپک کنم تی 6 از طرفی تی رو در مرحله بعد 3 داشته بودم، کلیدشون یکی هست، پس مقداری که قبلا بود رو اووررایت میکنه با مقدار جدید. پس تی میشه مقدار 6، n هم که تکراری نیست میشه 7 و جواب این میشه. و دوباره ترتیب گارانتی نمی شود. اینو یادتون باشه. حواستونم باشه ما مقدار تی در D3 رو اووررایت کردیم با مقداری که روی مقداری که تی توی D2 و این مسئله اووررایت کردن خیلی جواب به دردمون میخوره، برخلاف چیزی شما فکر میکنید شاید به ذهنتون نرسید یا شاید پیش برنخورده باشید. حالا خیلی جاها به درد میخوره. مثال خیلی سادهش، شما یه سری تنظیمات دیفالت داری برای برنامه‌ت، خب و یه سری تنظیمات کاستوم ستینگ هم یوزر میتونه تعریف کنه برای اون برنامه‌ت. خب چیکار میکنی؟ شما دیکشنری تو میذاری، تنظیمات پیشورز خودتو مثلا میذاری توی دیکشنری D1. حالا یه مثال در عمل طریق دیگه، ولی میخوام کاربرد داره، این چیزی که نیست کاربرد نداشته باشه. مثلا تنظیمات پیشورز خودت رو برای اون برنامه میذاری توی D1. تنظیمات پیشورز، تنظیماتی که کاربر مشخص میکند رو هم میذاری توی D2. خب و بعد میگی مثلا D4 مساویه با دابل استار D1 و دابل استار D2. چه اتفاقی میفته؟ اگر کاربر تنظیماتی برای خودش تنظیم کند، ستینگ تنظیم میکنه، کاستوم ستینگ داشته باشه، هر کاستوم ستینگی که اون داشته باشه تنظیم کنه. اگر کاربر مثلا دارم میگم، بذار یه مثال بزنم، مثلا بگه آقا تم من دارک باشه، خب میاد انتخاب میکنه تم شما دارکه، تمش دارک باشه. شما در دیفالتتون گذاشته بودید تم لایت باشه، تم برنامه‌تون. خب وقتی کاربر اینو میذاره، پایتون چیکار میکنه؟ میگه تنظیمات دیفالت رو آنپک کن، تنظیماتی کاربر گفتم آنپک کن. وقتی آنپک میکند، اگر کاربر تنظیماتی رو کلیدا یکی، کیها یکی هستش، پس پایتون میاد تنظیمات کاربر رو، یعنی تم رو، مقدار تم رو اووررایت میکنه و از اینجا بعد دیگه تنظیمات کاربر معیار قرار میگیره. این مثال خیلی ساده ای هستش که از این قضیه اووررایتینگ ما استفاده میکنیم. خب یه مثال دیگه، ما از عملگر دابل استار میتونیم برای اضافه کردن کی ولیو ها، زوج مرتبای کی ولیو به یک یا تعداد دیکشنری دیگه هم استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی اینجا مثلا من یه D1 دارم، این دفعه A1 B2 و یه جا می نویسم، یه جا دیگه می نویسم A5 C10 و دابل استار D1. چه اتفاقی میفته؟ اینجا اتفاقی که میفته، پایتون اول میاد این A رو 5 قرار میده، C رو 10 قرار میده برای ما، بعد میاد عملیات آنپکینگ D1 رو انجام میده. وقتی داره D1 رو آنپک میکنه میرسه به A، میشه مقدار 1. میگه A مقدار 1 داره. از طرفی A قبلا تعریف شده بود، موجود بود، وجود داشت، پس مقدارش رو اووررایت میکنه. یعنی مقداری که توی D1 در نظر گرفته شده برای کلید A رو اووررایت میکنه. پس در خروجی A میشه 1، دیگه 5 باقی نمیماند. C 10 و B میشه 2. ترتیب گارانتی نمیشود. حالا اگه برعکس بود چی؟ یعنی اول میگفتیم استار دابل استار D1 و A و C به این شیوه، اون وقت دیگه مقدار A اینجا اووررایت میشد، یعنی 5 میگرفت.
دیگه مقدار A 1 نبود. خب امیدوارم تا اینجا متوجه شده باشید. مطلب آخر رو بگیم که خیلی داره طولانی میشه ویدیو. میدونم طولانی شد، خسته اید، احتمالاً چاره نبود، برای اینکه نمیخواستم گسستگی مطلب پیش بیاد. میخوام راجع به nested unpacking صحبت کنیم. پایتون از nested unpacking هم ساپورت میکنه. خب nested unpacking یعنی چی؟ منظورم چیه؟ فرض کنید من یه لیست دارم 1 و 2 و این 3 و 4 که خودش یه لیست دیگه است. خب پس المان سوم این لیست خودش یه لیسته و لیست داخل لیسته، یعنی چی میگن بهش؟ میگن listed لیست. خب ما nested لیست داریم، پس nested unpacking هم میتونیم داشته باشیم. چجوری؟ من اگه بنویسم اینجوری A B C مساوی L، خب چه اتفاقی میفته با توضیحاتی که اول این ویدیو دادم؟ A میشه اولی 1، B میشه دومی 2، C میشه المان سوم که خودش یه لیست 3 و 4 هستش. خب من میتونم بیام لیست این 3 و 4 رو، این C رو هم آنپک کنم، یعنی بنویسم D و E مساوی C که در این صورت D میشه 3، E مساوی 4. اما پایتون این قابلیت رو من داده که این دو مرحله رو در یک مرحله، در این دو تا کار رو در یک خط انجام بدم. یعنی چی؟ یعنی اینجوری بنویسم A و B و حالا C و D. پایتون نگاه میکنه میگه که خب اوکی، A اولی میشه بس میشه 1، B دومی میشه 2، C و D داخل یه پرانتز قرار گرفتن. از خود پایتون میفهمه که این منظورش این بوده که این المان رو آنپک کن به این. پس C 3 میشه و D 4 میشه. خب پس ما میتونیم این nested unpacking ها هم داشته باشیم. یه مثال دیگه، الان من میگم A و استار B C D E مساوی این عبارت این بر. خب چه اتفاقی میفته؟ سریع با هم ببینیم. A میشه 1، حالا استار بی و بی خیالشیم فعلا، C و D و E سه تاشون رو یه المان فرضی در نظر میگیره، نظیر میکند به آخرین المان که X Y Z. بعد میاد این X Y Z رو آنپک میکنه به این سه تا مقدار، یعنی C و D و E میشه X و Y و Z با هم. بعد این سه تا با هم تفکیک کنه میشه C میشه X، D میشه Y و E میشه Z. بقیهش هرچی موند رو به صورت لیست میرزه توی B. پس B میشه 2 و 3. نه باش. ما گفتیم که عملگر استار رو در سمت چپ تساوی یک بار بیشتر نمیتونیم داشته باشیم، یعنی یک بار بیشتر نمیتونه ظاهر شه. خب حالا سوالی که پیش میاد، پس این آیا الان این کد درسته؟ این کد غلطه یا درسته؟ بر اساس چیزی که ما گفتیم این کد باید غلط بشه، ولی اینجا پایتون به راحتی اون ابهامی که گفتیم به چه علت ابهامی داریم که به اون علت اون ابهام نمیتونیم داشته باشیم، اینجا پایتون اون ابهامو نداره. پس این کد میتواند درست باشد و درست هستش. خب چه اتفاقی میفته؟ چرا درسته؟ چرا اون ابهامی که ما گفتیم اوایل ویدیو گفتیم اینجا نداره؟ خب بریم با هم بررسیش کنیم. وقتی به این کد میرسه پایتون میگه A میشه 1. خب بقیه حالا B رو بذاریم کنار فعلا با سادگی. بعد میاد میگه این دوتا داخل پرانتز هم پس یه المانه، آخرین المان رو که مثلا استرینگ پایتون هست و نظیر میکند به این المان. خب پس یعنی C و استار D که میشه این استرینگ پایتون. حالا این عملیات آنپک رو انجام بدید، یعنی این عملیات آنپک رو الان انجام بدید، C مقدار P رو به خودش میگیره، الباقی این استرینگ که YTHON هستش رو داخل یه لیست میشه میریزه توی D. خب پس مقدار A شد 1، با این منطقی که گفتم C میشه P، D میشه این لیستی که هستش اینجا
حالا الباقیش چی مونده از کدمون، از اون ولیو سمت راستمون؟ یه 2 3 و 4 مونده که اونا رو میریزی داخل یه لیست. میدونم ویدیو زیاد طولانی شد. امیدوارم لذت برده باشید. و ما این آنپکینگ و اکستندد آنپکینگ رو تو این ویدیو گفتیم. قسمت بعدی استفاده از این آنپکینگ و نستد آنپکینگ رو آنپکینگ و اکستندد آنپکینگ رو توی توابع خواهیم دید و خواهید دید که از این ویژگی و از این منطقی که به شما توضیح دادم چقدر زیاد توی توابع، توی لایبرری ها، جاهای مختلف استفاده میشه و لازم هستش که شما این رو بدونید، منطقش رو بدونید، چیز رو حفظ نکنید. خواهش میکنم فقط بدونید که منطقش چیه. هر وقت هر چیزی رو فراموش کردید توی اینترنت، توی داکیومنت ها، برید سورس رو بررسی کنید. با 1 دقیقه، با 2 3 دقیقه، چند دقیقه خوندن اون داکیومنت ها سریع یادتون میاد که قضیه چی بود. بهتون قول میدم. پس هیچ چیز رو حفظ نکنید، فقط منطق و مفهوم رو یاد بگیرید و بدونید که همچین منطق ها و مفهوم هایی وجود دارد. خب هر جا لازم بود شما دچار شک شدید، فراموش کردید اون منطق و مفهوم، برید تو داکیومنت، برید تو سورس کد نگاه کنید و اصلا مسئله نداره. کاملا ولید هستش، کاملا اوکی هستش توی سطح دنیای برنامه‌نویسی. هرچند یه چیزا انقدر از شما استفاده میکنید که ناخودآگاه ملکه ذهنتون میشه. مثلا شما دیگه فکر میکنم دستور پرینت رو کسی نه چک کنه دقیقاً دستور پرینت، حالا بخش اولش، حالا قسمت بعد بررسی می‌کنیم می‌بینید دستور پرینت هم یه بخشایی داره که حالا ما خیلی کم ازش استفاده میکنیم. حالا قسمت بعد بررسی میکنیم ان شاءالله. ولی حرفم این هستش که لطفاً فقط مفهوم و منطق رو یاد بگیرید. چیزی رو حفظ نکنید. هر وقت لازم بود توی داکیومنت‌ها بررسی میکنید. امیدوارم موفق و پیروز باشید. خوشتون اومده باشه. اگر موردی بود، نظری بود، انتقادی بود، خوشحال میشیم با ما در میون بذارید. آیدی حالا شبکه‌های اجتماعیمو میذارم پایین، لینکاشم میذارم. اگر چیزی مد نظر بود، نکته چیزی بود، ما در خدمت شما هستیم. خوشحال میشیم ما رو حمایت کنید و امیدوارم موفق و مؤید باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار شما.